آقا سلام عرض کردیم، خیلی خوشحال. سلام علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم و الحمد لله رب العالمین. درود میفرستم بر نبی مکرم اسلام و اهل بیت آن پیامبر بزرگوار. عرض ادب و احترام و وقت بخیر هم دارم محضر بینندگان خوب برنامه، خدمت حضرت عالی همکاران محترمتون. انشاءالله امروز هم مطالب قابل استفاده ای رو بتونیم برای بینندگان خوبمون تقدیم کنیم انشاءالله. ما سراپا گوشیم در خدمت. خواهش می‌کنم. اگر در خاطرتون باشه در اون سلسله مباحثی که داشتیم بحث موانع ارتباط رو بیان کردیم. بله. بعد راه‌های ارتباط مؤثر رو با فرزندانمون شروع کردیم به شمردن که درست. چند راهی رو بیان کردیم. اما امروز میخوایم به این نکته اشاره بکنیم که ببینین فرزندان ما بالاخره موجودات پیچیده هستند، یکی از مخلوقات الهی هستند که بالاخره خداوند متعال بعد از آفرینش این انسان تبارک الله رو بیان فرمودن دیگه. لذا ما میگیم وقتی ما مقابلمون یک موجود پیچیده با احساسات، عواطف، هیجانات، هوش، عقل و خیلی ویژگی‌های دیگری هست، ما هم باید هوشمندانه عمل بکنیم. ما میگیم پدر و مادری که میخوان تأثیر خوب تربیتی روی فرزندشون بذارن باید واقعا هوشمندانه عمل بکنن. برخی میگن خب این هوشمندانه عمل کردن یعنی چی؟ میگن مثلا هوشمند بودن یعنی 2 تا ویژگی وجود داشته باشه: 1 فکر خوب، 2 عمل خوب. یعنی ما برای تربیت فرزندان ما هم باید یه فکر خوبی داشته باشیم، هم یه عملکرد خوبی رو انشاءالله به منصه ظهور بگذاریم. اما من تو بخش اولش، تو بخش فکر خوب، میخوام چند نکته ای رو بیان بکنم. شاید یه مقداری بحث امشبمون یه بحث کلی باشه ولی ریز موضوعاتی هم داره که انشاءالله در برنامه‌های بعدی بهش اشاره میکنیم. اولین نکته اینه که ما باید واقعش برای بچه هامون یک طرح برنامه طولانی مدت داشته باشیم. هیچ وقت یادم نمیره یه آقای آمد پیش من 1-2 سال قبل بود، میگفتش آقای ترشون من بخوام بچم دکتر بشه چیکار کنم؟ گفتم خب فرزندتون مثلا الان کلاس 11 12 چجوریه؟ گفت نه 11 12 نی. گفتم یعنی دبیرستان دوره اول؟ گفت نه اونجوری هم که هنوز نه و اینا. گفتم ابتدایی؟ گفت واقعش نه. گفتم خب اصلا هنوز بچه دار شده بود؟ گفت نه اتفاقا. گفت الان قصد داریم بچه دار بشیم. من این حالا نه باور کنیم. گفت بعد چی کار بکنم؟ من یه طرف تحسینش کردم. گفتم یعنی همین که تو یه فکر بلند مدتی داری. یه طرف هم گفتم البته نه این که ما بچه‌مون رو که نمیتونیم اجبار کنیم از قبل مهندس شو یا دکتر شو یا فلان. بله، ولی این که ببینی یه موقعی میبینی آدم یه پدر و مادری یه جایی قبل از این که حتی فرزندی به دنیا بیاد به فکر این هستن که آقا این دکتری بشه، مهندسی بشه. اینها ما میخوایم بگیم تو تربیت هم مبادی همچون راهبردی رو پدر و مادر داشته باشن، یعنی یک راهبرد بلند مدت. چون میدونید ما دوران تربیت یک دوران محدودیه. درسته تربیت تا آخر عمر فضاش بازه ولی اون دوره اصلی رو معمولاً 3-7 سال اول زندگی بیان میکنن، یعنی تا حدود 21 سالگی بیان میکنن که البته هرچی تو اون دورای اول باشه خب قطعا تربیت پذیری هم در بچه ها قوی تره. حالا عرضم به پدران و مادران بزرگوار اینه، ما الان مثلا یه بچه 3-4 ساله داریم، آیا واقعا برای 50 سال آیندهش یه بار اومدیم بشینیم فکر کنیم که این رو چگونه تربیت کنیم؟ این که 50 سال آینده وقتی بر میگرده به طول زندگی خودش بگه عجب پدر مادر به فکری داشتم، خیلی خوب من رو تربیتم کردم. آیا واقعا یه همچون برنامه‌ای داریم؟ شاید اکثر خانواده‌ها بگن
مگه میشه همچون برنامه داشت؟ مثلا آدم برای 50 سال آینده فرزندش برنامه تربیتی داشته باشه؟ میگیم بله، شدنیه، میشه و میتوانیم این کار رو بکنیم. میگن چطور؟ میگیم باید یه سری زیرساخت‌های تربیتی رو ما در بچه‌هامون ایجاد بکنیم که اینا منجر میشه در طول عمرشون آدمای موفقی بشن. حالا من برخیش رو میخوام برای بینندگان خوبمون بشمارم، نام ببرم که چه زیرساخت‌های تربیتی میتونه کمک بکنه که این فرزند ما توی 40-50 سال آیندهش انشالله انسان موفق، مؤدب، بالاخره بنده خوب خدا بشه انشالله. انشاءالله. ببینیم چیه. مثلا ببینین یکیش اراده است. ما هرچه اراده فرزندانمون رو بهتر تقویت بکنیم، اینا در آینده آدمای موفق تری هن. اراده هم که میدونیم یعنی چی؟ یعنی عزم بر انجام یک کاری یا عزم بر ترک یک کار نامناسبی. یعنی اینو بهش میگن اراده داشتن. ببین اینو ما باید در دوران کودکی در فرزندانمون پرورشش بدیم. یا تاباوری، تحمل پذیری یا صبر، حالا هر مثاقی میخوایم با عنوانی روش بگذاریم. البته هر نکته‌ای که میفرمایید احیانا در ذهن مبارک بیننده هامون یه علامت سوال نقش میده. خب چه جوری مثلا؟ بله، برای همین اگر یادتون باشه اول بحث گفتم بله جزئی وارد بگیم میشیم، فعلا بله کلیات هست. انشالله. آره. الان همین من و شمایی که اینجا نشستیم، آقای قبا، شما میتونید بگید من در طول زندگیم با هیچ سختی مواجه نشدم؟ قطعا نه. من که اصلا فکر میکنم از همه انسان‌های روی کره زمین سختی‌ها که کشیدم بیشتر و فکر میکنم همه همین فکر رو بله. خودشون همه میکنن. همچون فکر. یعنی هیچ کی مثل من مثلا سختی نکشید. چون ماهیت دنیایی آره سختیشو نمیشه ازش گرفت. آره. یعنی اینم نیستش که یک کسی بگه مثلا من به یه مرحله تو زندگی میرسم که هیچ سختی دیگه وجود نخواهد. دارم بالبلاء محفوف هستی. احسن. پس ببینید سختی وجود داره. خب ما باید چیکار بکنیم در برابرش؟ تاباوری رو ببریم بالا. بریم مثلا تو دنیای امروز، تو این فضای رسانه‌ای، تو این راحت طلبی رو دارن ترویج میکنن. شما مثلا توی این آگهی‌های تلویزیونی ببینید چیزی که داره هی ارائه میشه راحت طلبیه. راحت تر باشیم، زندگیمون انگار خوشتر میشه. فرهنگ غربیه که سالهاست داره تو دنیا رو میشه رسوخ پیدا میکنه، تو کشورهای مختلف، متأسفانه تو مملکت ما. یعنی کلا امکانات در فایده اینقدر هی زیاد بشه که منجر به اون چیزی که شما فرمودید که نمیشه اون وقت. تازه بازم نمیشه. نه واقعا نمیشه. اصلا ببینید این خیال زهی باطله که کسی فکر بکنه با دنیا میتونه به آرامش برسه. اصلا دنیا مفهومش ناامنیه، ناآرامیه. یعنی اصلا غیر از اینو نباید فکر بکنه. چون دنیه، چون فانی شونده است و چیزی که اینجوریه آرامی توش دنبال آرامش نباشه. برای وجود مبارک امیرالمومنین علی علیه السلام وقتی میخوام، واقعا من همیشه میخوام میگم دنیا رو میخواد آدم تشبیه بکنه به همون فرمایش آقا امیرالمومنین که آب بینی یک بز، یعنی در همین حد، یعنی ته دنیا همینه. یعنی واقعیت و ماهیت. من نمیگم برای دنیا آدم نباید تلاش بکنه، بله نسبی، بالاخره انسان نیاز به این دنیا داره، ولی اینکه من فکر کنم تو این دنیا یک زمانی قرار به مادیات و آرامش برسه، تا ما تاباور بار بیام. یا شجاعت، انسان نیاز به شجاعت داره در زندگی، شجاعت در تصمیم گیری. من رو گرفته بودم موفق می شدم، ولی چون یه مقدار ترس داره، یه مقدار احتیاط غیر منطقی داره، میبینیم مسیرش مسیر ناموفقی میشه. بچه هم رو باید شجاع بار. شجاع به معنای تحور نیست، یعنی منظور این نیستش که به تعبیر بیکل. نمیدونم حالا تو این برنامه یه جای دیگه عرض کردم، یه مرحوم آقای تهرانی بودن در مشهد، ایشون شاگردشون میگه ما با ایشون داشتیم به سمت مسجد میرفتیم برای نماز. ایشون یه لحظه گفتن که یه لحظه برگردیم خونه. گفتیم آقا الان اذان میگن. گفت نه هنوز وقت هست، نه خیلی دور نشدیم از خونه، پیاده میرفتن.
خب گفتیم خب اصرار کردن که آقا چرا برگردیم. ایشون فرمودن من عبام رو به درخت آویزون کرده بودم وضو بگیرم، یه مورچه‌ای روشه نشون دادن و اینو الان اینجا بندازیم راه خونش رو پیدا نمیکنه، برگردیم من اینو بذارم رو اون درخت عجب. و برگردیم. اینقدر بله یعنی ببینیم، توجه به یعنی وقتی یعنی میخوام میگم معاد باوری، خیلی مهم. توحید باوری چقدر کمک میکنه. بله خیلی ممنونم که دارین برنامه خودتون رو تماشا میکنین. نکاتی رو که دارن آقای تراشیون میفرمایند درباره تربیت فرزند فوق العاده مهم هستش. اگر اینها فرمودن، شجاعت رو فرمودن، اعتقاد و باور به معاد و توحید رو. بله ببین درباره توحید میخواستم یه بله. توضیح یک دقیقه‌ای بدم. ببینین خیلی مواقع برخی موضوعات خانواده باش مشکل دارن. میگم مثلا نماز خوندن بچم، حجابش، تو پیامک ها خیلی داره. بله اینا رو میکنیم. میبینیم گاهی اوقات خیلی ساده خدا رو معرفی میکردن. مثلا میبینیم وجود مبارک نبی مکرم اسلام، پهنهای شتر که توی بیابون ریخته میشه گاهی اوقات عبور میکنم، میفهمم اینجا یک کاروانی از شتران عبور کرده، شتر رو نمیبینم. خدا این همه آثار داره، این همه آثار خدا به وجود خدا آدم پی میبره. یا خود باز آقا امیرالمومنین میتونیم بچه ها رو به توحید برسونیم راحت تریم. یا مثلا شما توحید مفضل رو که وجود مبارک امام صادق این به ریشه ها میبرزیم به شاخه ها. بله این اگر ریشه به تعبیر شما اگر چون که صد آمد اون درست بشه خود به خود بله. توجه به نماز و برای همین هم هستش که مثلا ما در مسئله مثل بلوغ چقدر تأکید شده که برین اصول دینتون رو تحقیق کنین دربارش، اینجوری بپذیرید. وقتی شما تحقیق کردید بعد میبینید تو احکام شرعی مسائل دینیتون هم خیلی راحت اجرا میکنید اینها رو. نری جایگاه خودتو بشناسی، کاری رو که میخوای دست بگیری بدونی چه کاریه، سراغ هر کاری نری. وقتی این سراغ کارهای خوب میرن، سراغ رفتارهای خوب میرن، هر کاری نمیکنن که بی شخصیت بشن. یه موقع میبینیم مثلا میگم ما عزت نفس رو در بچه هامون پرورش نمیدیم، لودگی میکنه، مسخره بازی در میاره، خودشو کوچیک میکنه، نگاهی که مردم به او رو بکنه دیگه. به چه کسی میگیم مربی؟ به کسی که تو اون موضوع تدریس خودش در اوج باشه دیگه، خودش به یه مراحلی رسیده باشه که حالا بتونه اینه که خوری کنی رو دست بگیره، میدانی عمل. بعد مادری که میخواد مربی باشه یکی از شاخصهای مهمش چیه؟ یکی از شاخصهای مهمش اینه که بس سطح دانش و مهارت تربیتیش بالا باشه. خصوصا در این باره. حالا ببینید همین موارد رو دیدین ما شمردیم، شاید 30-40 سال گذشته خیلی راحت تو افراد شکل میگیره به خاطر اون مدل زندگی هایی که فرهنگ مادی، فرهنگ اومونیسم داره به ما حمله میکنه. پدر مادرها هم متاسفانه خیلی وقتا امروز باید پدر و مادر قبول میکنه چی؟ اینکه ما یک نسل خوبی داشته باشیم. بذار توضیح بدیم. مثلا بچه‌م رو دوست داریم دکتر بشه، دوست داریم مهندس بشه، ولی اینکه آیا نسل خوبی، یه ریشه خوبی، یه اصالتی، آیا این رو هم براش رو پلان بگذاره؟ من میخوام میگم آیا برای تشخص فرزندمون، برای اینکه این یک نسل بالاخره با قوتی بشه که مطالعه میکنن، کتاب میخونن، مشورت میگیرن. خب شاید بگه مثلا این کسی بگه مگه کسی که پزشک میشه مردم و سلامت رو بهشون برمیگردونه نمیتونه باعث افتخار خودش خانواده یک زاویه میتونه باشه، نمیگیم نه، یک زاویه میتونه باشه، ولی اون چیزی که ما میگیم اون اصل، ریشه، نسله که بالاخره آدم بتونه بهش پشتوانه تکیه بده که بدونه منو بهشتی میکنه این بچه. چون ما در روایت داریم که چه بسیار پدران و مادرانی که اصلا به واسطه بچه هاشون بهشتی میشن. یعنی اینجوری ما بچه رو تربیت یعنی همونقدر که داریم دغدغه‌مون حساس هستیم که بچه‌مون به لحاظ علمی مثلا پیشرفت بکنه، همونقدر هم حواسمون باشه به لحاظ اخلاقی و تربیتی رشد پیدا بکنه. به لحاظ معنویت، اخلاق، اینها مثلا.
ببینید وزن تربیتی الان در جامعه ما ضعیفه. بله. مثلا شما الان تو مدارس ببینید آموزش دینی میدیم ولی تربیت دینی نمیکنیم. تقریبا تعطیل هستن. من بله. که خیلی شاکی ام از این قضیه اتفاقا. یعنی تربیت دینی نمیکنیم. مثلا چطور؟ مثلا می‌بینی یه موقعی ممکنه یه دختر خانومی مثلا کنکور درس دین و زندگیشو 100% هم بزنه ها، ولی بعدا ببینی مثلا 2 تا دوست پسرم داره، ناخونم کاشته. یعنی نگاه که میکنی میبینی که آموزش دینیه رو دیده ولی تربیت دینیه نشده. ما میخوایم بگیم این تربیت باید در دنبالش صورتی که به باشیم. نظر میاد تربیت تقدم داره بر تعلیم. مثلا بله. یزکیهم و یعلمهم الکتاب و بله. الحکمه، یعنی اول تزکیه باید باشه، چون اگه نباشه همون علم هم خیلی نافع نخواهد بود. بله. ببینید ما متولیانی داریم دیگه در تربیت دیگه. مثلا یه بخش خانواده است، یه بخش مدرسه است، یه بخش رسانه است. یعنی همه باید دست به دست هم بدن. من ببینید مثلا همینطور. میگم آقا مثلا در رسانه شورای سیاستگذاری داره. آیا شورای سیاستگذاری بر مسئله موضوعات تربیتی هم داره؟ که الان مثلا ما این سریال این فیلم رو نشون میدیم، یه نوجوانی میشینه، یه طیفی از نوجوانان، یک طیفی از کودکان پاش میشینن اثر منفی نگیرن. آیا اینو داریم روش فکر میکنیم؟ آیا حتی توی جامعه، الان مثلا شما مثال عرض میکنم، الان بریم تو بازار، تو کوچه، خیابون، آیا یک نگاه تربیتی حاکم هست مثلا بر اصناف ما که آیا اینو نگاه بکنن؟ چون بالاخره جامعه‌ای که میخواد رشد پیدا بکنه باید رو به تزکیهش کار. تزکیه هم فقط تو مسجد نیست. نه. یعنی باید روح حاکم بر یک جامعه اینطور باشه که این اتفاق بیفته. خیلی پس ممنونم. بله، به نظرم وقتمون زمان تموم تموم شد. شد. انشاءالله باقیشو زنده بود. خیلی استفاده سلامت کردیم. باشین. خواهش عواملی نیست. التماس محبت دارید، محتاجیم به دعاتون. بزرگواره. خدا. خیلی ممنونم که برنامه ما رو تماشا کردین. مراقب خودتون و عزیزانتون باشید. 162 هم شماره اتومی سازمان. اعلام نظر بفرمایید راجع به برنامه یاد خدا و اتفاقاتی که درش میفته. التماس دعا یا حق. خداحافظ.